سلام، من مرضیه فیروز هستم و امروز با آموزش مودبورد در خدمت شما هستم. مودبورد یکی از ابزارها و تکنیکایی هستش که طراحا و دکوراتورها برای دستیابی به سلیقه و روحیات کارفرماها از اون استفاده میکنه. در واقع مودبوردها به شما کمک میکنه که شبیه یک طراح واقعی و یک دکوراتور واقعی کار کنید. مودبورد چی هست؟ مودبورد در واقع یک تابلوی ایده هستش. تابلوهایی هستن که با جمع‌آوری مجموعی از عکس‌ها، بافت‌ها، رنگ‌ها، نوشته‌ها و هر چیزی که قبل از شروع یک پروژه طراحی میتونه الهام بخش باشه در یک مودبورد قرار داره. در واقع هدف مودبورد و تلاشش اینه که بتونه تفکرات طراح و سبک و استایل و سلیقه فردی طراح و به کارفرما نشون بده. در بحث دکوراسیون و مبلمان و در واقع معماری داخلی غالبا افراد و طراحان نمیتونن اون چیزی که در ذهن خودشون هست و با کلمات به کارفرما بیان کنن. برابر این مودبورد ها میتونه کمک کنه و یک زبان بصری برای ارتباط با کارفرماها باشه. در واقع این تصاویر هستن که به جای شما صحبت میکنن. مودبورد ها یا به صورت دیجیتالی هستن یا به صورت دستی هستن. فرآیند ساخت مودبورد ها در چند مرحله هستش. دستی ها که شبیه همون در واقع روزنامه دیواری های دوران کودکی ما هستن ساخته میشن و میتونید عکسای ژورنال ها رو در واقع انتخاب کنید و کنار همدیگه کلاژشون کنید. اما مودبورد های دیجیتالی نیازمند این هستن که شما یکی از نرم افزارهای مثل این دیزاین، فتوشاپ، ایلاستریتر یا حتی پاورپوینت رو بلد باشین و از طریق اون بتونید مودبوردتون رو بسازید. اول برای این کار بهتره که بیان یک پالت رنگی مشخص انتخاب کنید، رنگ هایی که مورد نظرتون هست رو انتخاب کنید. بعد بیاین بافت ها و پارچه ها، بافت ها، متریال هایی که لازم دارین انتخاب بشه و بعد مبلمان ها و اون اکسسوری ها، گل و گیاه، هر آنچه که تو کارتون بهش احتیاج دارین رو انتخاب کنید و در آخر سر مرحله چیدمان هستش که چطوری اینها رو کنار همدیگه کلاژ کنید و با چه سلیقه کنار همدیگه عملا مونتاژ کنید و نشون بدید کارتون رو. حالا میریم ببینیم که چطوری میتونیم یک مودبورد طراحی کنیم. من میخوام امروز بهتون یاد بدم که چطوری به وسیله نرم افزاری مثل فتوشاپ یا این دیزاین یک مودبورد تهیه کنید. با من همراه باشید. من مرضیه فیروز هستم و اینجا کانال آموزش معماری هستش. اگر از این ویدیوها خوشتون میاد کانال منو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم فراموش نشه. ممنون. من نرم افزار فتوشاپ رو باز کردم و میخوام در فتوشاپ یک مودبورد بسازم. برای ساخت مودبورد کرییت نیو رو کلیک میکنم. اینجا سایز کارم رو مشخص میکنم. میتونید طول و عرضش رو وارد کنید و ابعادش هم بر اساس میلیمتر هستش. میتونید روی اینچ بذارید، میلیمتر بذارید، سانتی متر بذارید، پیکسل بذارید، دست شماست دیگه، انتخاب با شماست. و به صورت لند اسکیپ باشه یا پورتری. این قسمت هم رزولوشنش هستش، کیفیت کارتون. بهتر کیفیت کار بالا بذارید، رو همون 300 تا خوبه. و بعد برندتون هم رنگش رو مشخص کنید، میتونید همون سفید باشه. من کریئیتو کلیک میکنم و حالا عکسایی که از قبل دانلود کردم و انتخاب میکنم. میتونید از سایت پینترست و سایت پیس بی ان جی که من براتون اینجا نوشتم استفاده کنید. دو تا از عکس رو انتخاب میکنم. به وسیله دستور درگ این در واقع ببینید به این صورت میتونید روی این تب ها کلیک کنید و بکشیمشون بیاریم کنار که کنار کارمون قرار بگیره. حالا من میتونم اینو به وسیله دستور موف روش کلیک کنم و بکشم بیارم روی کارم قرار بدم و ببندمش دیگه، حالا که اینجا اومده. بعد عکس بعدی که دارم این هست، تم های پاییزی هستش. باز اینم درگش میکنم میارم اینجا. ببینید کیفیت این عکس با کیفیت عکس قبلی فرق داره و بزرگتر هستش. ابتدا میرم روی دستور زوم
اینجا کلید آلتو نگه میدارم، آلت کیبورد رو نگه میدارم، زوم آوت میگیرم و دوباره انتخاب میکنم عکسمو. حالا کنترل تی و عکسو کوچیکش میکنم به اندازه ای که لازمش دارم. از گوشه ها میتونید بگیرید و بکشید عکسو کوچیک کنید. حالا یه اینتر میزنم که از این حالت انتخاب خارج شد. بعد میرم روی زوم و صفحه‌مو کمی بزرگتر میکنم تا بتونم ببینم. مجددا این عکسو انتخاب میکنم برای اینکه یکم قشنگتر بشه. دوباره هر وقت میخواهید عکسو انتخاب کنید روش رایت کلیک کنید، لایه‌اش مشخص باشه. اینجا لایه ها رو به شما نشون میده، لایه 2 هست، روش رو کلیک میکنید و دوباره کنترل تی رو بزنید، این دفعه رایت کلیک میکنید، وارپ انتخاب کنید. حالا از گوشه های یه ذره میگیرم اینو این کوچولو اینوری میکشم و یه کم هم از این ور به این صورت یه ذره عکسو از اون حالت خارج میکنم و بیرون یه کلیک میکنم و اینتر رو میزنم و به این صورت عکس ما در میاد. حالا میرم روی لایه عکس که اینجا به صورت انتخاب شده و یکم توصیه کم رنگ تری هستش، رایت کلیک میکنم، بلندینگ آپشن رو میزنم و براش یه سایه ایجاد میکنم، دراپ شادو. یه مقدار میتونید نویز بدین به سایهش، اپاسیتی شو بیشتر کنید، دیستنسش هم اگه زیاد کنید فاصلش از عکستون زیاد میشه، بهتر نویزش رو کمتر کنید. جهتش هم مثل نویزش کمتر بشه قشنگتر میشه. نویزش رو 2 این حدود ها میتونید هم اصلا نویز ندید به سایتون. حدود 45 درجه خوبه، زاویه خوبی هستش. اوکی رو میزنیم و خارج میشیم. حالا برای این یکی عکس، این یکی عکس هم یه ذره کنترل تی میگم بزرگترش میکنم، کوچیک هست سایزش، بعد اینتر رو میزنم. میخوام یه قاب براش در نظر بگیرم. برای اینکه یه قاب در نظر بگیرم میام و از این قاب های پولاراید بهشون میگفتن، میرم با این قاب که از قبل دانلود کردم و میارمش. ببینید عکس های پی ان جی بک‌گراند ندارن و به راحتی قابل استفاده هستن. دوباره درگش میکنم و میارم روی کارم قرار میدم. سایزش کوچیکه، کنترل تی رو میزنم و بزرگترش میکنم، اسکیلش رو. ارزش در واقع بزرگه برای این عکس، بنابراین ما باید ارزش رو کم کنیم. روش رایت کلیک کنید و دیستروید رو انتخاب کنید و از این بغل آروم موضوع بشین کج نشه کارتون دیگه، جمع کنید کارتون. حالا میایم و این دوتا لایه رو، یکی لایه زیرش و این لایه رو با هم دیگه به همدیگه زنجیرشون میکنیم. لایه 3 هست و این یکی لایه 1 هستش. پس لایه 3 و 1 رو انتخاب میکنم. لایه 1 رو اول انتخاب کنید، کلیک کنید روش و کنترل نگه دارید، روی لایه 3 کلیک کنید و این پایین علامت زنجیر رو اگه میبینید روش کلیک کنید. حالا این دوتا با هم حرکت میکنن و تبدیل میشن به یک عکس. میتونید البته مرجشون هم بکنید، میتونیم اینجا مرج بکنیم این دوتا لایه رو، رایت کلیک کنید و مرج رو بزنید که کارتون هم راحت تر میشه، تعداد لایه هم کم تر میشه. حالا میتونیم بریم و این عکس هم براش یه شادو بذاریم که کمی از تصویر جدا بشه. روش کلیک میکنم، دیستنسش رو کم تر میکنم، خیلی نمیخوام سایزش هم کوچیک‌تر بشه. اوکی، یه ذره کوچیک‌ترش میکنم و میخوام این عکس بیاد رو اون یکی قرار بگیره. پس چیکار میکنم؟ اینجا میرم لایه 3 رو انتخاب میکنم، کلیک میکنم، چپ کلیک رو نگه میدارم و میبرم میکشمش بالای لایه 2 قرارش میدم. حالا این اگه بیاریم روی این یکی میتونه قرار بگیره.
حالا میام و برای این یکی عکسم یه ذره بزرگترش کنیم سایزشو. کنترل تیو میزنم یکم بزرگترش میکنم، بعد اینتر میزنم که از حالت تیرتاش اینم یکم بزرگتر میکنم که به اون حالت اون یکی عکس بخورم. میخوام یه حالت چسب بیارم اینجا بزنم و یه تم کهنه انگاری این عکس ها روی یک چیزی چسب بوندیم. برای من تیپ رو سرچ کردم توی سایت کیس پی ان جی و یک نوار چسب رو دانلود کردم. شما میتونید به همین صورت این کار رو انجام بدید. یه قسمتش اضافه است، درگ میکنم، کادر انتخاب میکنم، دیلیت رو میزنم و اون اضافه رو پاک، حالا کنترل دی رو میزنم و از حالت انتخاب خارج میکنم. اینو میکشم میارم این کنار و با موف میام انتخاب میکنم میارمش میزنم اینجا. دیگه حالا با این کاری ندارم، میبندمش. اینم باز بزرگ سایزش، کوچیک میکنمش، اینتر رو میزنم و این چسب اینجا قرار میگیرم. میتونم این دوتا عکس رو حتی با هم دیگه انتخابشون کنم و جا به جا کنم. اگه بخوام اینا این چند تا شکلی که سه تا هستن در واقع با هم دیگه جا به جاشن چی کار میکنیم؟ میایم و اینجا لایه 4، لایه 3 کنترل نگه میدارم، لایه 3 رو کلیک میکنم و لایه 2 این سه تا رو انتخاب کنم. حالا اگه این تکونشون بدم با هم دیگه جا به جا میشن. یک کمی برتر میبرم که فضا داشته باشم. بعد میام و اینجا باز میخوام متریال هامو اضافه کنم. خب این یکی عکس انتخاب میکنم، درگش میکنم میارم اینجا، دیگه باش کاری ندارم. یکی عکس رو میارم، کفگوش رو میارم، متریالی که قراره ازش رو استفاده کنیم، اینم کنترل دیگه این حالت خارجه و حالا این برگ ها. برگ ها ببینید بک‌گراند دارم، من نمیخوام این بک‌گراند رو داشته باشه. توی لایه‌اش هستیم، ماجیک وند رو میزنم، بعد لایه های رنگ های سفید رو انتخاب کنم غیر از این وسط. حالا چیکار میکنیم؟ وسط رو میریم قسمت سلکت سیمیلا رو میزنم و اون قسمت هم انتخاب میشه، دلیت میکنم و بعد کنترل دی رو میزنم. اینم همینطور بک‌گراند داره، بک‌گراندش رو میخوام پاک کنم و ماجیک رنگ رو انتخاب میکنم و دیلیت رو میزنم. حالا کنترل دی. حالا اینم بک‌گراند داره، بک‌گراندش رو باید پاک کنیم و ماجیک رنگ انتخاب کنم. خب میخوام این بیاد روی اینها، برای این لایه‌اش انتخابه، میبرم میکشم لایه‌اش رو درگ میکنم میارم بالاترین لایه قرار میدم و حالا اینجا به این صورت میشه. میتونید چند تا متریال دیگه هم اضافه کنید و همه اون تکسچرها و بافتایی که دوست دارید توی کارتون باشه رو اضافه کنید. این در واقع یک کانسپت بورد بود، بهش یه فونت هم اضافه میکنیم و اینجا یه فونت خوب انتخاب کنید. خب فونت ما رو داره به این صورت می نویسه و من می خواهم به این بر بنویسه. اینم همینطور. کنترل تی می گیرم و کوچیک ترش می کنم. حالا سایز این بالای دیزاین کوچیک ترش می کنم. و
هم فاصله شون با از هم دیگه یکم زیاده، یعنی پاراگراف ها فاصله شون، فاصله عمودی پاراگرافتون هم اینجا میتونید کم کنید 60 تاست یا 48 تا کمتر باشه باز بهتر، 36 خوبه. حتی میتونید عدد هم بدید نیازی به. و اینجا هم از این اگه مگزین بخوام یک کپی بگیرم چیکار میکنم؟ آلتو نگه میدارم ازش یک کپی میگیرم و اینجا میمیسم آتم به معنی پاییز و رنگش هم پاییزی میذارم. با قطره شکون میام از اینجا رنگ رو انتخاب میکنم، یه سر نارنجی غلیظ‌تر گوشه و سایزش هم بزرگتر میکنم. حتی میتونید براش یه شادو هم بذارید. اگه شادو این تغییر بدین شادو همه شون تغییر میکنه، شادو همه تغییر میکنه. بس فقط میتونید میزان اوپاسیتی و سایزش رو تغییر بدید، دیستنسش. برای ساخت پالت رنگی از شیپ ها انتخاب کنید، یه شیپ بسازید. اینجا من شیپای دایره انتخاب میکنم، رنگش سیاه هستش، اشکال نداره فعلا. و آلتو نگه میدارم اینو انتخاب میکنم و با فاصله مشخص تکرارش میکنم. خودش اندازه ها رو تشخیص میده و به شما میگه چقدر میتونه باشه. حالا من 4 تا انتخاب کردم، حدود 4 تا رنگ اصلی داریم و برای انتخاب رنگ‌هاشون چی کار میکنیم؟ اول میام اینجا قسمت رنگ‌هایی که داریم مثلا از به ترتیب درجه رنگیش انتخاب کنید. مثلا کم رنگ ترین رنگی که حالا داریم این توسی آبیه هستش، از قسمت تیره ترش بگیرم و اینجا توی این پالت انتخاب میشه. حالا میرم روی این شیپ هم کلیک میکنم و اینجا رنگش، اولین رنگی که اینجا اومده رنگ انتخاب شده ما هستش، پس این رنگ باشه. حالا بعدی چه رنگیه؟ میتونه این رنگ صورتی باشه. حالا دوباره شیپ بعدی و میرم از اینجا کلیک میکنم، رنگ بعدی که داریم یه رنگی هستش تو این مایه ها، رنگش تیره است یکم، یا میخوایم این رنگ رو انتخاب کنیم که صورتی باشه که بعد به ترتیب رنگ های توناژ های نارنجیمون رو انتخاب کنیم. اوکی رو میزنم، اینجا رنگش تغییر کرد. حالا اینجا شیپمون، اول رنگی که میاد توی صفحهش این رنگ هست. دوباره مجددا روی این کلیک میکنم و اینجا میرم رنگ جدید رو تعریف میکنم. اوکی رو میزنم، اینجا اینو کلیک میکنم و رنگ جدید رو بهش میدم مجددا. بعد میتونید اینا هم جابجا کنید. الان من یه ذره رنگام ترتیبش اشتباه شد، این یکی رنگ رو انتخاب کنم. البته این رنگ تقریبا با این یکیه، بنابراین نیازی نیست دیگه انتخاب بشه. اینجا نارنجی رو انتخاب میکنم، نارنجی این برگ ها رو انتخاب میکنم و مجددا روش کلیک میکنم. یه رنگ دیگه هم داریم، باید اینم اضافه کنم. رنگ بعدیمون چی هستش؟ رنگ این کف پوشه هستش. کلیک میکنم روش، از این رنگ رو انتخاب میکنم، قطعه چکون رو میبرم اینجا کلیک میکنم، اوکی رو میزنم و اینجا حالا شیپمون رو انتخاب میکنیم و این رنگی که اومده اضافه شده رنگ واقع این پالتمون هست. حالا میتونید چیدمانش رو درست انجام بدید، مثلا این رنگ روشن‌ترین رنگتون رو ببرید بالاترین سطح قرار بدید، این رنگ هم میتونید ببرید پایین‌ترین سطح قرارش بدید.
حالا من که این رنگ ها همه با هم انتخاب بشه، چون اسمشون الیپس این شکله یعنی بیزی، آخرین الیپس رو انتخاب کنم و میرم تا بالاترینشون، شیفت رو میتونم نگه دارم، همشون رو با هم انتخاب کنم و حالا جا به جاشون کنم و بیارم یه جایی قرار بدم که توی کارم مناسب باشه. اینجا قرارشون میدم و حالا میتونم کنترل تی رو بگیرم، چون همشون با هم هستن میشه با هم کوچیکشون که شیفتم نگه دارید یک اندازه کوچیک میکنه و اینتر رو بزنید. حالا دیگه اینا با هم انتخاب شدن و این هم پالت رنگی شماست. میتونید براشون هم حتی کادر در نظر بگیرید، روش دابل کلیک کنین و استروک رو کلیک کنید. اینجا استروک رنگش سیاه هستش، میتونید رنگش رو تغییر بدید و صورت سایزش هم میتونید کوچیک تر کنید و روش کلیک کنید، لیر استایلش رو انتخاب کنید، مثلا اینجا کلیک کنید، کپی لیر استایل رو بزنید و برید روی الیپس های دیگه پیست لیر استایل رو بزنید. اینطوری هم خودش رو بهتر نشون میده رنگ ها و از صفحه جدا میکنه. برای ساخت مودبورد در این دیزاین، بعد از اینکه نرم افزار رو باز میکنید یک create new ایجاد میکنید، یعنی یک فایل جدید ایجاد میکنید و حسب اینکه سایزتون چقدر میخواد باشه اینجا میتونید یکی از این در واقع ابعاد انتخاب کنید یا خودتون این در این قسمت عرض و طول عرض و ارتفاع کادرتون رو مشخص کنید. همچنین میتونید از سایزهای استانداردی که واسه موبایل تعریف شده یا وب میگن در واقع اینترنت و غیره استفاده کنید. من همون سایز A4 رو انتخاب میکنم و میخوام که به صورت لندسکیپ باشه. کرییت رو میزنم. در ابتدا در این دیزاین میایم در واقع اون کادر بندی هامون و شیت بندیمون رو مشخص میکنیم که هر چیزی کجا قرار بگیره و چقدر باشه ابعادش، یعنی کادرها رو مشخص میکنیم. ابتدا بیایم کادرها رو ترسیم کنیم. من یک کادر ترسیم میکنم، آلت رو نگه میدارم و روش کلیک میکنم و درگش میکنم، دقیقا زیر خودش قرار میدم، یکم کوچیک‌تر میکنم که اندازه پایین بشه، یکم این تناسبش رو تغییر میدم، پایین یه مربع باشه و بالای یه مستطیل. حالا از این دوباره کلیک میکنم و آلتو نگه میدارم، در واقع درگ میکنم آلتو نگه میدارم و این خطای سبز راهنما هم که میاد در واقع وسط ها یه کادر رو مشخص میکنه، در واقع وسط کادر رو مشخص میکنه. خب من میخوام به همچین صورتی چیدمانم رو داشته باشم، این هم بیارم تا اینجا. حالا همه اینها رو به صورت به وسیله کنترل A انتخاب میکنم همه کادرها رو و میرم براشون بوردر تعریف میکنم یا استروک. روی استروک کلیک میکنم، اینجا ضخامت میدم بهش، میتونیم سی بذاریم، یه ضخامت جالبی میشه سی و این الان میبینید بوردر به رنگ یا استروکمون به رنگ سیاه هست. حالا رنگش رو بخوایم تغییر بدیم، وقتی بخوایم ای تعریفش کنیم روی خود کلمش کلیک میکنیم، اما اگه بخوایم رنگش رو تغییر بدیم روی خط استروک کلیک میکنم اون کادر و روی پیپر سفید رنگ قرار میدم. نشون نمیده الان ولی بعدا شما میتونید ببینید که به چه صورت میشه، عکس‌ها رو که لود کردید میتونید ببینید اینا. حالا من از این قسمت دستور خارج میشم و میام قسمت ایمپورت و حسب کادرها و عکسایی که قبلا دانلودشون کردم نگاه میکنم متناسب با کادرم عکس‌ها رو انتخاب میکنم.
مثلا یه صندلی یا مبلی که به درد روی قسمتی که میخواین قرار بگیره میرید کلیک میکنید. بعد حالا ببینید این بوردرش بزرگه، داخل عکس خیلی بزرگ آورده، بعد زوم بگیریم و در واقع بعد عکس کوچیک‌تر بشه. روی این دایره وسط کلیک میکنید، یه کادر نارنجی رنگ میاد و چون صفحه ما از لحاظ در واقع زوم صفحه بزرگ هست، من یکم زوم صفحه رو کوچیک‌تر میکنم کادر رو کامل ببینید. از این پایین میتونید زوم صفحتون رو تغییر بدید. شیفت رو نگه میدارم، این گوشش رو کلیک میکنم و کوچیک‌ترش میکنم. از این برم همینطور و حالا یکم هم جا به جاش میکنم، میارم وسط برمه باز کوچیک‌تر باید بشه. از این برم کوچیک‌ترش میکنم. خب، یه ذره زیادی کوچیک شد، من بزرگتر بشم. الان اندازش مناسب هستش. الان کادر رو میتونید ببینید، کادری که دورش هست. باز میرم یه عکس دیگه میارم و به همین صورت ایمپورت میکنید تمام عکسایی که میخواید توی کارتون داشته باشید. حتی میتونه این عکس ها متریال بشه. برفرض من اینجا یک متریال قرار میدم. باز میتونم اینجا برم ایمپورت. یه لوس رو بردم. خب عکسی که آوردیم مناسب نیست برای این کادر و باید یا کادر رو عوض کنیم یا عکس رو عوض کنیم. فعلا این عکس رو میارم اینجا میذارم که شیفت رو نگه میدارم کوچیک‌ترش میکنم. حواستون باشه که اشتباه انتخاب نکنید موقع جا به جایی. حالا من میخوام مبل اصلیمو تو این کادر قرار بدم، برم و پیداش کنم تو عکسایی که لود کردم، دانلود کردم. این عکسمون خیلی بزرگه، مجبوریم سفر رو خیلی کوچیک‌تر کنیم بتونیم ببینیمش. مثلا بافت فرشمون هستش و جا هم میتونیم یه بافت سنگ داشته باشیم. خب بریم براش پالت رنگیش رو درست کنیم. اینجا شکلا رو انتخاب میکنیم، الیپس رو من انتخاب میکنم و یه دایره ترسیم میکنم. قبلش یه نکته ای هم بگم، شما میتونستید یک کدوم از این در واقع اشکالی که در واقع تصاویری که اینجا لود کردید یکیش رو به صورت کادر دایره‌ای براش انتخاب کنید. الان من اینجا یه دونه رو انجام میدم قبل از اینکه پالت رو درست کنم. اینجا قرارش میدم، درست انتخابش کنید که اشتباه جا به جا نشه. مثلا میتونه اینجا یه دونه دایره قرار بگیره. برش کادر تعیین میکنم مثل بقیهشون. حالا یه عکس ایمپورت میکنیم. من ساعت انتخاب خارجش میکنم، یه جا کلیک میکنم که از انتخاب خارج بشه و براش یه مثل بقیه تصویر بزرگتر هست باید کوچیک بشه. این شمدونا رو من اینجا گذاشتم داخل کادر.
حالا میرم و براش یه پالت رنگی میسازم. و همون شکل الیپس رو انتخاب میکنم. این بار سعی میکنم الیپسم کوچیک‌تر باشه و میخوام فیل داشته باشه، یعنی توش رنگ داشته باشه. فیل رو انتخاب میکنم و براش فعلا یه رنگ همینطوری قرار میدم. جاشو مشخص میکنم که کجا قرار بگیره. میتونم اینجا قرار بدم، یکم کوچیکترش میکنم. ازش چند تا کپی میگیرم، آلتو نگه میدارم و درگ میکنم. با توجه به اینکه ما خیلی تنوع رنگ خاصی هم اینجا نداریم و تقریبا رنگ ها گرم هستن، یه تونالیته خاکستری گرم هست، بنابراین شاید خیلی پالت رنگی آنچنان متفاوتی نداشته باشیم. خب انتخاب میکنم، اینجا رنگ رو انتخاب میکنم، کلیک میکنم و این قطره چکون رو از اینجا کلیک میکنم و نگه میدارم چپ کلیک موسم رو و میبرم روی هر کدوم از این رنگ ها. ببینید تشخیص میده که رنگش چیه. مثلا ابتدا از رنگ های کم رنگ شروع میکنم، این انتخاب میکنم، اوکی رو میزنم. این الیپسمون چون انتخاب بود این رنگی شد. بعدی رو انتخاب میکنم و اینجا کلیک میکنم، قطره چکون رو نگه میدارم و میبرم روی رنگ هایی که تو کار دارم. این خیلی رنگش نزدیک رنگ قبلی شد، بهتر از یه رنگ دیگه انتخاب کنیم. قطره چکون رو نگه میدارم. این رنگ رو انتخاب میکنم و برای اینم بهتره بیایم یه رنگ دیگه انتخاب کنیم. انتخابش میکنم، اینجا کلیک میکنم روی این قطره چکون رو برمیداریم و حالا این یکی الیپس رو انتخاب میکنم، کلیک میکنم اینجا و قطره چکون رو انتخاب میکنم. یه رنگ از این پالت انتخاب میکنم. این الیپس رو انتخاب میکنم و اینجا باز کلیک میکنم روش و این قطره چکون رو انتخاب میکنم. هم میرم به این رنگ های سبز چون ما تو کارمون سبز هم داریم. یه رنگ تیره هم داریم تو پالتمون، اون رنگ تیره هم اضافه میکنم. یه دونه دیگه از این کپی میگیرم، درگ میکنم، میبرم بالا. همشون رو انتخاب کنیم، شیفت رو نگه دارید، همه رو انتخاب کنید، یکم جا به جاشون کنیم، اینا رو ببریم پایین. شاید هم اینجا باشه بهتره. حالا این انتخاب کنم، یکم بالاتر میبرمش که تناسب اندازه هاشم رایت شه. حالا انتخابش میکنم و رنگ رو از اینجا انتخاب میکنم، قطره چکون رو برمیدارم، کلیک میکنم، نگه میدارم و این رنگ رو هم انتخاب میکنم. این هم از پالت رنگیش. میتونید برای پالت رنگیش هم استروک تعریف کنید. رنگش هم میتونیم هم بدون رنگ بذاریم، کادر سفید از همه بهتره. برای اینکه بتونیم به صورت یک فایلی باشه که همه جا قابل استفاده باشه باید اکسپورت بگیرید ازش. اکسپورت رو من میزنم و هم جی پی جی میشه سیوش گرفت، هم پی ان جی و ای پی اس که قابل استفاده دار. خب
فتوشاپ هستش، پی دی اف و پی دی اف. حالا هر سیستمی که دوست داشتین بزنید، من میذارم روی جی پی که به صورت عکس سیو بگیره. حالا بازش میکنم ببینی به چه صورت شد. اینم از ساخته مودبورد در این دیزاین.